درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر هومر گرامی هستم با 59مین برنامه از مجموعه شاهنامه با هومر آبرامیان که داستان سیاوش رو شروع کردیم 2 مرتبه بعد از اینکه فریدون ضحاک رو کنار زد. دیگه داستان اومدیم شاهنامه رو از داستان سیاوش شروع کردیم. این 15مین برنامه از مجموعه سیاوش هست. میریم پیش پدر هومر. هومر جان درود بر شما. با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی و با درود و آفرین آرزوی تندرستی و شادکامی برای همیهنان بسیار ارجمندم در هر کجای جهان که هستند. داستان بسیار آموزنده سیاوش را تا آنجا پی گرفتیم که سیاوش همه گروگان‌هایی که از افراسیاب گرفته بود به همراه همه پیشکشی‌ها و ارمغان‌هایی که افراسیاب فرستاده بود را به افراسیاب بازگرداند و از او خواست که راه بگشاید تا او بتواند از دست زشتکاری‌های پدر برود به هر جا که اینجا نیست. افراسیاب شگفت زده از چنین رفتار زشت پدر با چنین پسری در پاسخ می‌نویسد که اگر که کاووس ارج گرامی فرزندی مانند تو را نمی‌داند، من پدروار همه آنچه را که دارم از آب و خاک و کشور و زر و سیم همه را به زیر پای تو خواهم ریخت. بدارمت بیرنج فرزندوار، به گیتی تو مانی ز من یادگار. سیاوش با دریافت این پیام مهرآمیز از سوی بسیار شادمان می شود که جایی برای آرامش یافته است، از سوی بسیار غمگین از اینکه بزرگترین دشمن سرزمین را مهربانتر از پدر می بیند. در انجام نامه گله آمیز پدر را برای همیشه بدرود می گوید. با نامه می نویسد و با این نامه پدر را برای همیشه بدرود می گوید. سپاه را به بهرام می سپارد که تا هنگام رسیدن طوس همه را به او واگذارد و خود با دلی شکسته رهسپار توران می شود. دیری نمی پاید که طوس از راه می رسد و با تلخکامی بسیار از این که سیاوش تکدان فرزند پادشاه ایران به سرزمین دشمن پناه برده است با سپاه به ایران باز می‌گردد. به یاد داشته باشیم که طوس پسر نوذر و نوذر پسر منوچهر پادشاه ایران بود که به دست همین افراسیاب کشته شد. با یادآوری این نکته ژرفای اندوه طوس را بهتر میتوان دریافت. اکنون میپردازیم به دنباله داستان. طوس با آگاه شدن از این رخداد بسیار بسیار اندوهبار سپه را یکایک همه باز خواند. از آنجا به درگاه کاووس راند، چرا که نبرد با افراسیاب را بیهوده می‌بیند. اگر بخواهد با آن سوی آموی لشکر کشد، سیاوش را در برابر خود خواهد داشت. پس بهتر است سپاه روان در همشکستی ایران را بدون دردسر به خانه بازگرداند و از رخدادهای بدتر از این جلو گیرد. از این آگهی شد رخ شاه زرد. هنگامی که خبر رسید به کاووس، از این آگهی شد رخ شاه زرد. بنالید و برزد یکی باد سرد. برزد یکی باد سرد یعنی آهی بلند برکشید. ولی این گونه آه کشیدن ها و دریغاگویی های برآمده از نابخردی و بدمنشی چه سودی برای جان و جهان دارد؟ کسی که در پی هوس های نابخردانه چنین پسری را با دستان خود در میان 2 کوه آتش جا می‌دهد، کسی که نوجوان خام و جنگ نازموده‌ای مانند سیاوش که به گفته خودش هنوز بوی شیر آیدش از دهان را به جنگ اژدهای 7 سری مانند افراسیاب می‌فرستد، کسی که به جای شادی از پیروزی پسر در چنین نبرد سرنوشت‌ساز
از او میخواهد که پیمان بسته با افراسیاب را بشکند و گروگانها را نزد او بفرستد تا همه را بردار کشد، اکنون باید دو دستی خاک بر سر خود بریزد و بر زمین و آسمان خشم بورزد. شدش دل پر آتش، دو دیده پرآب، ز خشم سیاوخش و افراسیاب. ببینید، به جای اینکه از کردار زشت خود پشیمان و شرمنده و سرافکنده شود، از سیاوش و از افراسیاب در خشم است. نکته این است که در این دشمنی سیاوش را در کنار افراسیاب جا می‌دهد و سرانجام در اندیشه فرو می رود که تا چون شود گشت گردان سپیر، بود چرخ با او به کین یا به مهر. نمی‌داند در این آشفته بازار روزگار برای او چه در چنته دارد. آیا چرخ گردون با او به مهر خواهد بود یا به کین؟ آیا هنوز هم میتواند خیره سرانه اسب لگام گسیخته هوس‌های خام خود را بر ویرانه‌های زندگی مردم بدواند، یا باید چشم به راه پادفره سنگین روزگار در گوشه ای زانوی غم بغل گیرد و بر نادانی‌های خود خون بگرید؟ سرانجام دل و جنگ و کین را به یک سو نهاد. از آن پس نکرد او ز پیکار یاد. کسی که در همه سالهای فرمانروایی تبهکارانه خود جز در پی جنگ و خونریزی و آشوبگری نبوده است، در پی از دست دادن چنین پسری اکنون پیرانه سر دست از جنگ و فزونخواهی بر می دارد و به آنچه که دارد بسنده می کند. پس آگاهی آمد به افراسیاب که آمد سیاوش از این روی آب. بدین مرز لشکر فرود آورید، فرستادی او به درگه رسید. در گیرودار این رخدادهای نیک و بد افراسیاب از رسیدن سیاوش به آن سوی آمودریا که سرزمین توران است آگاه می شود. بفرمود او را پذیره شدن، همه سرکشان با تبیره شدن. تبیره همان کوس یا دهل است. تورانیان با ساز و دهل و شادمانی بسیار به پیشباز شاهزاده ایرانی می شتابند. ز خویشان گزین کرد پیران هزار، پذیره شدن را برآراست کار. پیران وزیر بزرگ و پهلوان نامدار توران زمین 1000 تن از رزمندگان نامدار سپاه خود را برمیگزیند تا برابر آیین به پیشباز سیاوش بروند و آیین پذیرایی شاهانه به جای آورند. بیاراستش 4 پیل سپید، سپه را همه داد یکسر نوید. یکی برنهاده ز پیروزه تخت، پس او درفشی به سان درخت. سرش ماه زرین و بومش بنفش، به زر بافته پرنیانی درفش. این درفش سردار بزرگ توران همانندی بسیار با درفش کاویان دارد. به یاد داریم که بنفش کاویان هم سرخ و زرد و بنفش بود. فرو هشت از او سرخ و زرد و بنفش، همی خواندش کاویانی درفش. این نکته را نیز از یاد نبردیم که تورانیان و ایرانیان هر دو از فرزندان فریدون و از نوادگان کاوه آهنگرند. پس هیچ جای شگفتی نیست که پیران پهلوان توران پرچمی با رنگ‌هایی از درفش کاویان داشته باشد. چرا؟ چون او هم از نوادگان فریدون است. ابا تخت زرین 3 پیل دگر، به دیبا بیاراسته سر به سر. 100 اسب گرانمایه با زین زر، به زر اندرون چند گونه گهر. سپاهی برانسان که گفتی سپیر، بیاراست روی زمین را به مهر.
کمونیست ها و اسلامیست ها شادمان از پیروزی تازیان برهنه‌پا به فرماندهی سعد ابی وقاص بر سپاه ایران و کشته شدن رستم فرخزاد به دست سعد ابی وقاص پیوسته جامها و جامهای زرین سران سپاه ایران را به رخ میکشند و داشتن پایپوشها و جامهای زرین را انگیزه شکست ایرانیان در برابر تازیان پابرهنی می‌دانند تا نادارندگی و پابرهنگی را برتر از دارندگی و خوشپوشی و خوشزیوی نشان دهند. ولی چنانچه می‌بینیم این آیین ریشه در تاریخ ایران و توران دارد، کاری به روزگار ساسانی ندارد. مردمی که در سرزمین‌های خوب زیستند با کار و کوشش زندگانی باشکوهی برای خود پدید آوردند. این باید مایه سربلندگی و بالندگی باشد، نه مایه شرمندگی و نکوهش. ولی چه می شود کرد که کمونیست‌ها و چپولهای پشت به ارزش‌های مردمی کرده همواره کوشیدند که ارزش‌ها را وارونه نشان دهند. یک بار دیگر نگاه کنید. بسیار بسیار اندیشه انگیز است. یکی برنهاده ز پیروزه تخت، پس او درفشی بسان درخت. سرش ماه زرین و بومش بنفش، به زر بافته پرنیانی درفش. ابا تخت زرین چه پیل دگر، به دیبا بیاراسته سر به سر. صد اسپ گرانمایه با زین زر، به زر اندرون چند گونه گهر. سپاهی برانسان که گفتی سپهر، بیاراست روی زمین را به مهر. سیاوش چو بشنید کآمد سپاه، پذیره شدن را بیاراست راه. درفش سپهدار توران بدید، خروشیدن پیل و اسپان شنید. بشد تیز و بگرفتش اندر کنار، بپرسیدش از شهر و از شهریار. سیاوش با دلی سرشار از امید به سوی پیران می شتابد. بزرگترین پهلوان توران وزیر نامدار افراسیاب را در آغوش می کشد و جویای حال مردم توران زمین و پادشاه آن سرزمین می شود. به باور من این یکی از زیباترین تابلوهای شاهنامه است. دو پهلوان از دو سرزمین به جای اینکه تیغ بر روی هم کشند و خون یکدیگر بر زمین ریزند، با چنین گرمی و مهر یکدیگر را در آغوش میگیرند و جویای حال و تندرستی یکدیگر میشوند. آیا این زیباترین تابلو نیست؟ بدو گفت که ای پهلوان سپاه. سیاوش میگوید به پیران. بدو گفت که ای پهلوان سپاه، چرا رنج کردی روان را براه؟ چرا این همه رنج بر خود هموار ساختی؟ همه بر دل اندیشه این بت نخست، که بیند دو چشمم تو را تندرست. پهلوان چرا این همه رنج بر خود هموار ساختی؟ راستش را بخواهی من هم همه آرزویم این بود که پیش از همه بزرگان توران زمین تو را ببینم. ایران مردی است بسیار خردمند، پهلوانی است بسیار جوانمرد از توران. از این رو هست که سیاوش میگوید بسیار آرزو داشتم پیش از دیدن همه بزرگان توران تو را ببینم. ببوسید پیران سر و پای او. ببینید مهر پدرانه را. ببوسید پیران سر و پای او، نمیگوید سر و روی او، سر و پای او. همان خوب چهره دلارای او، یعنی از بالا، از سر تا به پا همه اندام سیاوش را میبوسد، بوسه بارانش میکنه همانند یک پدر. همی گفت با کردگار جهان، که ای آگه از آشکار و نهان.
مرا گر به خواب این نمودی روان، همانا سر پیری گشتی جوان. چو دیدم تو را روشن و تندرست، نیایش کنم پیش یزدان نخست. تو را چون پدر باشد افراسیاب، مهان بنده باشند زین روی آب. ببینید در اینجا یک نکته بسیار نازک و شایان ژرفنگری است. نمیگوید من تو را همچون پدری مهربان خواهم بود، اگرچه این را سپستر خواهد گفت و در کردار هم نشان خواهد داد، ولی در نخستین گفتگو میکوشد دل سیاوش را استوار بگرداند که افراسیاب شاه بزرگ و فرمانروای بیچون و چرای توران به داشتن فرزندی مانند تو به خود خواهد بالید و سرریز مهر پدری را بر سرت خواهد افشاند و او دل استواری بیشتر میدهد. نمیگوید من پدروار تو را دوست خواهم داشت، میگوید افراسیاب پدروار مهر خود را بر تو خواهد افشاند. تو بی کام دل هیچ دم بر مزن، تو را بنده باشد چه مرد و چه زن. همه ما مردم توران همه بندگان تو خواهیم بود. تو را بنده باشد چه مرد و چه زن. ببینید چه ارجی می نهد به این جوان ایرانی، به این شاهزاده ایرانی. مرا هست پیوسته بیش از 1000، پرستندگانند با گوشوار. پیوسته یعنی خویشان نزدیک. مرا هست پیوسته بیش از 1000، پرستندگانند با گوشوار. همه گنج من سر به سر پیش توست، تو جاوید شادان دل و تندرست. مرا گر پذیری تو با پیر سر، ز بهر پرستش ببندم کمر. هیچ نگارگری نمیتواند تابلویی زیباتر از این بیافریند. آنچه پیران میگوید از روی ترس و چاپلوسی و چرب زبانی نمیگوید، از بن جان میگوید. در این دم هیچ نیازی به سیاوش و هیچ هراسی از او نمیتواند داشته باشد، چرا که سیاوش مانند یک گنجشک در چنگ اوست. اگر بخواهد میتواند همان گونه که کاووس خواهان پیمان شکستن بود، پیمان بسته را نادیده بگیرد و همانجا فرمان کشتن سیاوش را بدهد. ولی نه تنها چنین نمی کند، بلکه با تمامی دل و با مهری که برآمده از بن جان اوست به سیاوش میگوید همه آنچه را که دارم از آن توست. همه پیشکاران و پرستاران و رزمندگان و همه زمین ها و همه آنچه را که در گنج خانه دارم از آن توست. من خود نیز همانند یک پیشکار کمر بسته در پیشگاه تو خواهم بود. به این میگویند مهر ناب، مهر بیقش، مهر پاک، مهری که کیکاووس پادشاه ایران کمترین بهره از آن نداشت. و این همه زشتکاری برآمده از بیمهری پادشاه ایران کیکاووس. برفتند هر دو به شادی به هم، سخن یاد کردند از بیش و کم. همه شهر ز آوای چنگ و رباب، همی خفته را سر برآمد ز خواب. همی خاک مشکین شد از مشک تر، همی تازی اسپان برآورده پر. سیاوش چو آن دید آب از دو چشم، ببارید و ز اندیشه آمد به خشم. که یاد آمدش بوم زاولستان، زاول همان زابل، بیاراسته تا به کاولستان. که آمد به مهمانی پیلتن، شده نامداران همه انجمن. بسی زر و گوهر همی ریختند، زبر مشک و عنبر همی بیختند. همان شهر ایرانش آمد به یاد، همی برکشید از جگر سرد باد. شهر ایران نام دیگری است برای ایران زمین، ایران بزرگ.
ایرانی که زابل و کابل هر دو از اندامهایی از پیکر شکوهمند او بودند. مردم ایران هنوز خرد خود را در بازار اسلام و مسلمانی گم نکرده و لگام سرنوشت خود را به دست آخوندها و سیدها نسپرده بودند تا شطرنج بازان کارکشته انگلیس در بازی‌های شطرنج سیاسی ایرانشان را پاره پاره کنند. کابل و زابل هر دو از آن ایران بزرگ بودند. سیاوش به یاد می‌آورد هنگامی که به مهمانی به خانه رستم رفت چگونه از کابل و زابل همه به پیشواز او آمدند. ز پیران بپیچید و پوشید روی، ناگهان دلش میگیرد، غصه بر او چیره می شود، اما اندوه بر او چیره می شود، به یاد خانه می افتد. ز پیران بپیچید و پوشید روی، سپهبد بدید آن غم و درد اوی. بدانست کو را چه آمد به یاد، غمی گشت و دندان به لب برنهاد. به قشقار باشی فرود آمدند، نشستند و یک بار دم برزدند. قشقار یا قشقار باشی نام شهری است در دل ترکستان. سیاوش پس از پشت سر گذشتن آمودریا و گذشتن از شهرهای ترمز و چاج اکنون به همراه پیران به قشقار میرسد. نگه کرد پیران به دیدار اوی، به صفت و بر و یال و گفتار اوی. بدو در دو چشمش همی خیره ماند. نگاه کرد بر بازوی او، بدو در دو چشمش همی خیره ماند. همی هر زمان نام یزدان بخواند. صفت همان شانه، دوش یا کتف است. پیران با نگاهی ژرفتر به بر و بالای سیاوش از آن همه فر و شکوه و زیبایی شگفت‌زده در جای میخوش کرد. بدو گفت که این نام ور شهریار، ز شاهان گیتی تو ای یادگار. این سخن با همه کوتاهی شایان ژرفنگری بسیار است. نخست اینکه به سیاوش نوجوان میگوید شهریار و ما میدانیم که سیاوش شهریار نیست، شاهزاده است. هنوز راه درازی تا شهریاری پیش او دارد. دوم اینکه میگوید ز شاهان گیتی تویی یادگار. واژه شاه به خودی خود فر و شکوه و بزرگی در ذهن شنونده پدید می‌آورد. از این روز که ایرانیان هر چیز زیباتر و بزرگتر و با شکوهتر را بر نام شاه بخشیدند، مانند شاهراه، شاهکار، شاهماهی، شاه توت، شاه سوار، شاه باز، شاه کاسه، شاه تره، شاه رود، شاه تیر، شاه آلو، شاه انجیر و جز اینها. و به یاد داشته باشیم که خدا هم شاه است. نادرست نخواهد بود اگر بگوییم که بیخوبون پادشاهی و شاهنشاهی همین خداست. خود خدا بیخوبون شاهی و شاهنشاهی است. اینکه در روزگار جوانی من، که شما جوانان این رو به یاد ندارید، ندیده اید، ولی در روزگار جوانی من میگفتند خدا، شاه، میهن. سخن بسیار بسیار درستی میگفتند، بسیار درست. خدا، شاه، میهن، که شوربختانه کمونیستای پشت به میهن کرده و ناآشنا با ارزش‌های فرهنگ ایران شهری صدا در صدای زشت اسلامگرایان ایران ستیز انداختند و همه ارزش‌ها را به هم ریختند و با آن زشتکاری‌های دبنگانی خود چراغ یک سرزمین تاریخی را در گذرگاه بادهای توفنده و در آستانه نابودی گذاشتند. خدا، شاه، میهن یعنی اینکه خدا پشت و پناه این سرزمین و مردم این سرزمین باشد. یک گام پایین‌تر از خدا شاه هست
در هستی شناسی ایرانی شاه باید هنجار هستی و سامان آفرینش را بشناسد و جمشیدوار در پیشبرد کشور به سوی بهترین ارزش ها بکوشد، جهان را بباناند و با اندیشه و گفتار و کردار خداگونه کشور را جشنگاهی بسازد برای مردم. سوم اینکه میهن خانه ماست. این میهن باید درخشان از فره ایزدی باشد، باید که در پرتو فرض خداوندی بدرخشد و همان گونه که خداوند و جان و خرد، خداوند جان و خرد پایندان خوشبختی و بهروزگاری آدمی اند، خدا شاه میهن پایندان یا ضامن پیروزی و بهروزگاری مردم آن سرزمین. در همشکستن این سپایه بنیادین می شود جمهوری ننگین دامن اسلامی، جایی که نه خدایی در کار است، نه شاهی در میان و نه میهنی بر جای. می شود جمهوری سوریه، کشوری که رئیس جمهورش به یارمندی خامنه‌ای و قاسم سلیمانی و سپاه ننگین دامن اسلامی بمب‌های شیمیایی بر سر مردم خود بریزد، میلیون‌ها تن از مردم بیگناه خود را بکشد و میلیون‌ها تن دیگر را آواره جهان کند. می شود جمهوری سودان، کشوری که مردمش به دست فرمانروایان خودکامه خود به زشترین چهره کشته می شود. می شود امارات اسلامی طالبان که لکه ننگی است در تاریخ جهان و بر دامن آدمی، یا جمهوری لیبی. پیران به سیاوش می گوید تو یادگار همه شاهان جهانی. نخستین شاه خود خداوند است، فرد خدایی از تو میتابد، تو نشان دهنده شکوه خداوندی، فرده ایزدی از تو میتابد و یادگار همه شاهان نیکسرشت مانند هوشنگ و طهمورث و جمشید و فریدون و منوچهر که آمدند و رفتند. تو رنگ و بوی همه آنها را داری، هم از فره ایزدی برخورداری، هم جمشید را میمانی و هم فریدون فرخ را. سه چیز است بر تو که اندر جهان کسی را نباشد ز تخم مهان. سه چیز در تو هست که هیچ کسی بر روی زمین ندارد. یکی آنکه از تخمه کیقباد همین از تو گیرند گویی نژاد. دو دیگر زبانی بدین راستی، به گفتار نیکو بیاراستی. هیچ سخن دروغ و یاوه از دهان تو روان نمی شود، سخن جز راستی نمی گویی. ببینید این فروزه ایران شهری است، این فروزه پادشاهی است. سه دیگر که گویی از چهر تو ببارد همی بر زمین مهر تو. آنچنان زیبایی که چهره‌ات همانند خورشید جهانتاب روشنایی و مهر بر زمین میتابد. همان مادرت خویش گرسیوز است، از این سو و آن سو تو را پروز است. پروز یعنی نژاد. در اینجا پیران بسیار هوشمندانه به یاد سیاوش میآورد که مادرت از خویشاوندان نزدیک گرسیوز و از تبار ماست، پس تو در اینجا بیگانه نیستی. اگرچه از سوی پدر ایرانی هستی، ولی از سوی مادر وابسته به توران و تورانی هستی، اینجایی هستی. پس دلتنگی مکن و اینجا را خانه خود بدان. امیدوارم این نکته را از یاد نبرده باشید که مادر سیاوش دختری بود از توران که کاووس او را به همسری گرفت و سیاوش زاده آن زناشویی است. نکته شایان ژرفنگری این است که نمیگوید تو پسر کیکاووس هستی. این بسیار این سخن اندیشه انگیز است. نمیگوید تو پسر کیکاووس هستی، چرا که کیکاووس مایه شرم است نه مایه سربلندی. چون پسر کیکاووس بودن
مایه نازش و بالش و سرافرازی نیست. میگوید تو از تخمه کیقبادی. چون این داد پاسخ سیاوش بدوی که ای پیر پاکیزه و راستگوی، گریدون که با من تو پیمان کنی، بدانم که پیمان من نشکنی. بسازم بر این بوم آرامگاه، به مهر و به داد تو ای نیک خواه. آرامگاه در اینجا به چم گورستان نیست. نمیگوید در اینجا خواهم مرد و در اینجا خواهم آرامید. آرامگاه یعنی جای مانش و آرامش، خانه و بوم و میهن. میگوید اگر تو با من پیمان ببندی و من شک ندارم که هرگز پیمان نخواهی شکست، آنگاه توران زمین را میهن خود خواهم دانست و در همین سرزمین مانش خواهم گزید. چون از سرزمین پدر گریخته است. به راستی نه از سرزمین پدر، بلکه از پدر گریخته است. از زشتکاری های پدر گریخته است. گر از بودن ایدر مرا نیکویی است، ایدر یعنی اینجا، گر از بودن ایدر مرا نیکویی است، بر این کرده خود نباید گریست. اگر نیست فرمای تا بگذرم، نمایی ره کشور دیگرم. اگر ماندگاری من در اینجا برای من و برای شما و مردم شما نیک باشد، از کرده خود که به سرزمین شما پناه آورده‌ام پشیمان نخواهم شد. ولی اگر شما ماندگاری مرا در کشور خود سودمند نمیدانید، راه بگشایید تا به جای دیگر روم. از پیران پیمان میخواهد که اگر این سرزمین را خانه خود بدانم و در اینجا زیستگاهی شایسته برای خود فراز آورم، دست بیداد از سوی پادشاهی این کشور بر من گشوده نخواهد شد. اگر چنین پیمانی نمیتوانی با من ببندی، پس راه بگشا تا به جای دیگر روم. و دو گفت پیران که من دیش از این، چو اندر گذشتی ز ایران زمین، مگردان دل از مهر افراسیاب. مکن هیچ گونه برفتن شتاب. پراکنده نامش به گیتی بدی است، ولی خود جز این است مرد ایزدی است. خرد دارد و رای و هوش بلند، افراسیاب را میگوید، به خیره نیاید به راه گزند. مرا نیز خویشی است با او به خون، همش پهلوانم همش رهنمون. من خویش او هستم، هم پهلوان، بزرگ پهلوان او هستم، هم راهنمای او. همانا بر این بوم و بر 100,000، به فرمان من بیش باشد سوار. خود من بیش از 100,000 سوار رزمنده دارم. 12,000 آن خویش منند، همیشه کمر بسته در پیش منند. هم بوم و بر هست و هم گوسپند، هم اسب و زراد و کمان و کمند. زراد را گفته بودم که همان جنگ ابزار است. مرا بینیازی است از هر کسی، نهفته جز این نیست هستم بسی. به پای تو بادا همه هرچه هست. ببینید نخست همه دارایی خود را می شمارد. 100,000 رزمنده دارم، 12,000 تن از آنها خویشاوندان نزدیک منند و این گنج ها دارم، این زمین ها دارم، این اسب ها دارم، افزون بر اینها چیزهای پنهانی هم دارم، همه از آن تو. گری در کسازی به شادی نشست، همه آنچه را که دارم به پای تو خواهم ریخت اگر اینجا را خانه خود بدانی و بمانی. پذیرفتم از پاک یزدان تو را، برای و دل و هوشمندان تو را. پذیرفتم از پاک یزدان که من پرستنده باشم به جان و به تن. یعنی این را مایه خوشبختی خود می‌دارم که من پرستنده باشم، یعنی پیشکار تو باشم، خدمتگزار تو باشم به جان و به تن. نمانم که یابی زبدها گزند، زنده نخواهم بود اگر بر تو گزندی برسد. نداند کسی راز چرخ بلند،
مگر کس تو آشوب خیزد به شهر، بیامیزی از دور تریاک و زهر. مگر اینکه خودت روزی بخواهی کودتا کنی یا آشوبی در این سرزمین برپا کنی. سیاوش بدان گفته ها شاد گشت، روانش از اندیشه آزاد گشت. به خوردن نشستند یک با دگر، سیاوش پسر گشت و پیران پدر. این سخن نشان دهنده نیاز روانی سیاوش نوجوان به مهر پدر است. هنوز به یاد داریم در سنهای 14-15 سالگی است، نوجوان است. درست زمانی است که به پدر نیاز دارد. اکنون که از چنین مهری از سوی پدر خود بی بهره مانده است، برای بهره مندی از آن به پیران پناه میبرد. چنانچه میبینیم مهر ناب پیران هیچ کم از مهر ناب یک پدر راستین نیست. پیران به راستی رفتاری بسیار بسیار پدرانه دارد، اگرچه از سرزمین دشمن است. کسی است که سالهای بسیار دراز با پهلوانان ایرانی رزمیده است، کسی که خون بسیاری از ایرانیان را بر زمین ریخته است. اکنون پدری است بر شاهزاده ایرانی. ببینید اینکه من داستان سیاوش را برگزیدم برای که بررسیم، نکته هایی در اینجا هست بسیار بسیار شگفت انگیز که در کمتر داستانی از داستانهای شاهنامه میتوان دید. نکته ها بسیار باریک است و من شما جوانان دانشپژوه ایرانی را به دریافت این رازوارگی ها فرا میخوانم. شاهنامه را سرسری نخوانیم. برفتند با خنده و شادمان، به رهبر نجستند جایی زمان. یعنی در میانه راه هیچ جا نایستادند. چون این تا رسیدند به شهر چون این تا رسیدند در شهر گنگ، که آن بود خرمسرای درنگ. گنگ نام شهر بسیار خرم و زیبایی است در ترکستان. این شهر آنچنان خرم و زیباست که آن را بهارخانه نام دادند. نوشتند که در 4 ورشیم سال یا در 4 فصل سال شب و روزش یک سال است، یعنی درازای هر یک از شبان روز 12 ساعت و هوای آن همیشه بهار است. این شهر را گنگدش هم گفتند. بتکده باشکوه این شهر از بتکده های بسیار نامدار در جهان باستان است. جهان دید سر تا سر آراسته، چو بتخانه چین پر از خواسته. میرسیم به چگونگی پیشباز افراسیاب از سیاوش. چو شد نزد افراسیاب آگهی، که آمد سیاوش با فرهی. بیامد به کوی پیاده بیامد به کوی افراسیاب، از ایوان میان بسته و پرشتاب. سیاوش چو او را پیاده بدید، فرود آمد از اسب و پیشش دوید. ببینید این را سیاوش سوار بر اسب به سوی افراسیاب می آمد. چون راه درازی آمده و این راه دراز بدون اسب نمی شود. ولی افراسیاب اگر بخواهد سوار بر اسب به پیشواز سیاوش برود، شکوه و بزرگی خود را به رخ می کشد. پس چنین نمی کند. فروتن می شود و پای پیاده به پیشواز افراسیاب پیش تابد. از آن سوی سیاوش اگر همچنان سوار بر اسب بماند، ارج پادشاهی و بزرگی میزبان را نادیده گرفته است. از این رو در نخستین دم که چشمش به افراسیاب میافتد، از اسب پیاده می شود و دوان به سوی افراسیاب می شتابد. آیین بسیار بسیار باشکوهی است، بسیار شایان درنگیدند. گرفتند مر یکدیگر را به بر، همی بوسه دادند بر چشم و سر. ببینید دو دشمن دیرینه، پسر پادشاه ایران و پادشاه توران، که در پی کشته شدن ایرج به دست تور این دو تبار، این دو خاندان یکدیگر را کشته اند. اکنون چه رخ داده است؟ شاهزاده ایرانی همانند یک فرزند در آغوش پدری که پادشاه توران است، افراسیاب.
بدکارترین، خونریزترین، تبهکارترین پادشاه توران. ولی در اینجا نگاه کنید چه رخ میداد. همی بوسه دادند بر چشم و سر. از آن پس چنین گفت افراسیاب که بعد در جهان اندر آمد به خواب. از این پس نه آشوب خیزد نه جنگ. یعنی همه تنش هایی که میان ایران و توران بود برای همیشه به پایان خواهد رسید. از این پس نه آشوب خیزد نه جنگ، به آبشخور آیند یا وزن و پلنگ. به کوتاهی یاد میکند از خواب هراسناکی که دید و در پی همان خواب بود که راه آشتی برگزید. برآشفت گیتی ز تور دلیر، کنون روی گیتی شد از رزم سیر. یاد میکند از زشتکاری های تور پسر فریدون که ایرج برادر کوچک خود را کشت و آغازگر یک چرخه دراز از جنگ های خانمانسوز میان خاندان بزرگ ایران و توران شد. و به یاد داشته باشیم که تور نیای بزرگ افراسیاب است، ولی افراسیاب با فروتنی نیای بزرگ خود را می نکوهد و گناه این همه تنش و خونریزی میان دو خاندان ایران و توران را به گردن تور می اندازد. در اینجا فروتن شده است. دو کشور سراسر پر از شور بود، جهان را دل از آشتی دور بود. به تو رام گردد زمان کنون. ببینید دو کشور ایران و توران سراسر پر از شور بود، اندوه، غم، تنش. جهان را دل از آشتی دور بود. کینه به جای آشتی فرمانروا بود بر هر دو سرزمین ایران و توران. اکنون به تو رام گردد زمانه کنون، برآساید از جنگ و از جوش خون. کنون شهر توران تو را بنده اند. همه ما، شهر توران، کشور توران تو را بنده اند. همه دل به مهر تو آکندند. مرا با تن و جان همه پیش توست. سپهدار پیران به تن خویش توست. پدروار پیش تو مهر آورم. همیشه پر از خنده چهره آورم. همه گنج بیرنج در پیش توست. همه شادمانی به کمبیش توست. سیاوش بدو آفرین کرد سخت، که از گوهر تو مگر داد بخت. گوهر در اینجا یعنی نژاد، تبار، تخمه و خاندان. به گونه ای تخمه و تبار افراسیاب را می ستاید. باز هم یادآوری می کنم که سیاوش و افراسیاب هر دو از تخمه فریدون، به سخن دیگر از یک تخمند. دو نژاد گوناگون مانند سیاه و سپید یا زرد و سرخ یا آفریقایی و آسیایی و مغول و اروپایی نیستند. هر دو از تبار و خاندان فریدونند. همان گونه که ما مردم ایران کنونی با مردم تاجیکستان و افغانستان و آذربایجان همه از یک خانواده بزرگ ایرانی هستیم. ولی رخدادهای نیک و بد روزگار و فزونخواهی ها و بدکرداری های برخی از فرمانروایان ما را از هم جدا و پاره پاره کرد. سپاس از خداوند جان آفرین، که زوی است آرام و پرخاش و کین. که دیدم تو را خرم و شاد دل، ز بند غمان گشته آزاد دل. سپهدار دست سیاوش به دست، بیامد به تخت مهی برنشست. به روی سیاوش نگه کرد و گفت، که این را به گیتی نیابند جفت. یعنی در گیتی بر روی کره زمین چنین کسی، چنین باشندی، چنین زیستمندی نمیتوان یافت. این همه فر و شکوه، این همه زیبایی، این همه جوانمردی، این همه راستکاری، خورشید است سیاوش. باید داستان سیاوش را چندین بار بخوانیم که این را به گیتی نیابند جفت. نه زین گونه مردم بود در جهان، چون این روی و بالا و فر و کیان.
در میان تبار آدمی نمیتوان یافت چنین کسی. چه کسی این سخن میگوید؟ بزرگترین دشمن خاندان ایرانی، افراسیاب. از آن پس به پیران چنین گفت: رد یعنی پهلوان بزرگ یا خود بزرگ. رد به پیران میگوید که کاووس تند است و اندک خرد، که بشکیبد از روی چون این پسر. بدین برز بالا و چندین هنر، مرا دیده چون دیدار اوی. بمانده دلم خیره از کار اوی. که فرزند باشد کسی را چنین، دو دیده بگرداندن در زمین. با نگاهی ژرف به برابرای سیاوش به پیران میگوید: به راستی که این کاووس مرد بسیار خشماور و نابخردی است. چگونه میتواند بشکیبد از روی چنین پسر؟ چگونه میتواند دوری چنین فرزندی را بردباری کند؟ چگونه میتواند از چنین فرزندی چشم بپوشد؟ من در نخستین دیدار همین که چشمم به او افتاد، از کار که کاووس خیره بماندم که چگونه پدری است این خرد باخته که میتواند از چنین پسری روی بگرداند. از ایوانها پس یکی برگزید، همه کاخ زربفت ها گسترید. یکی از کاخهای باشکوه خود را برگزید و فرمان داد همه تالارها و سراچه ها و یا خوابگاه ها و اتاق های کاخ را با قالی ها و زیرانداز های زربفت بپوشانند. یکی تخت زرین نهادند پیش، همه پایه ها چون سر گاومیش. یک بار دیگر این پاره را بخوانیم: همه پایه ها چون سر گاومیش. یک تخت زرین آوردن گذاشتن که پایه های این میز، این تخت، سر گاومیش بود. این سر گاومیش در زیر تخت شاهی نشان همان سر گاومیش است که فریدون با آهنگران نشان داد و فرمود گرزی برای او اینچنین بسازند. یاد داریم در داستان فریدون این همان سر گاومیش است در دست فریدون اکنون شده است پایه میز یا تخت شاهی در توران. همه اینها نشان دهنده هم خانوادگی ایران و توران است. ما نباید تورانیان رو ترک بشناسیم. تورانیان ترک نیستند، از تبار خود مایند. به دیبای چینی بیاراستند، زهر گونه ای سازها خواستند. در اینجا سازها یعنی ابزارها، کارمایه ها، مانند میز و صندلی و پرده و دیگر ساز و برگ زندگی. کاری به آن ساز که ابزار خونیاگری است در اینجا ندارد. ساز همان ساز و برگ زندگی است. بفرمود تا رود سوی کاخ، بباشد به کام دل و نشیند فراخ نشستن یعنی با آسودگی نشستن، آرمیدن و از داده های هستی به فراوانی بهره بردن. سیاوش چو در پیش ایوان رسید، سر طاق ایوان به کیوان رسید. یک بار دیگر این رو با هم نگاه کنید. سیاوش چو در پیش ایوان رسید، سر طاق ایوان به کیوان رسید. فردوسی با این سخن توان شگفت‌انگیز خود در سخن پردازی را به نمایش می‌گذارد. میگوید همین که سیاوش به کاخ اندر آمد، کاخ از پذیرش سیاوش آنچنان سربلند شد که سر با آسمان سایید. آن همه شکوه و زیبایی ساختمان، آن همه قالی ها و پرده های زربفت، آن همه تخت زرین و ساز و برگ با شکوه زندگی هیچ نبودند. شکوه بزرگی کاخ با آن همه دارایی و ساز و برگ زرین در برابر سیاوش هیچ نبود. آنچه که به کاخ شکوه بزرگی بخشید خود سیاوش بود. همین که به کاخ درآمد، کاخ سر بر آسمان افراشت، کاخ سر بلند شد. ببینید
ارج آدمی را. سیاوش در اینجا نماد آدمی است، در برابر زر و سیم و تخت و زربفت و هر چی که هست، اینها همه بی ارزشند. ارزش راستین در خود آدمی است. بیامد بر آن تخت زرین نشست، هوشیوار جان اندر اندیشه بست. چو خوان سپهبد بیاراستند، فراوان پرستندگان خواستند. خوان همان است که امروزه به نادرست میگوییم سفره. خوان گستردند و پیشکاران فراوان را به پیشکاری گماشتند. پس آنگه سیاوش را خواندند، بر آن تخت زرینش بنشاندند. ز هر گونه ای رفت بر خوان سخن، همه شادمانی فکندند بن. چو از خان سالار برخاستند، نشستنگه می بیاراستند. برفتند بارود و رامشگران، به باده نشستند یکسر سران. بدو داد جان و دل افراسیاب، همی بی سیاوش نیامدش خواب. بخوردند می تا جهان تیره گشت، سر می گساران ز می خیره گشت. سیاوش به ایوان خرامید شاد، به مستی ز ایران نیامدش یاد. بدان شب هم اندر بفرمود شاه، بدان کس که بودند در بزمگاه. چون این گفت با شیده افراسیاب، که چون سر برآرد سیاوش ز خواب. شیده همان پشنگ پسر افراسیاب است که پدر او را شیده می‌خواند. این جوان سپس‌تر در نبردهای خونین میان ایران و توران به دست ایرانیان کشته می‌شود. ولی در اینجا افراسیاب به شیده فرمان می‌دهد که چون این گفت با شیده افراسیاب، که چون شب سر برآرد سیاوش ز خواب. تو با پهلوانان و خویشان من، کسی کو بود مهتر انجمن. ز لشکر همه هر کسی با تبار، ز دینار و از گوهر شاهوار. بر این گونه پیش سیاوش برند، هوشیوار و بیدار و خاموش برند. افراسیاب به پسر خود شیده فرمان میدهد که بامدادان هنگامی که سیاوش چشم از خواب گشود، همراه تنی چند از پهلوانانی که نامهای بزرگ دارند و شماری از خویشاوندان نزدیک من که بزرگان خاندان هستند، پیشکشی‌هایی از گوهر و زر و سیم و سنگ‌های بهادار به پیشگاه سیاوش برند، ولی تا جایی که میتوانند خاموش و بی سر و صدا باشند و کمتر سخن گویند. این کم سخنی در برابر بزرگان نشان ادب و گرامی داشت است. تا چیزی از تو نپرسیدند سخن مگوی، مگر سخنی که سزاوار گفتن و شنیدن باشد. فراوان سپهبد فرستاد چیز، از این گونه یک هفته بگذشت نیست. خب افشین گرامی، گمان میکنم که اگر تا اینجا سخنی هست پرسشی تو بگو، وگرنه دنباله سخن رو بگذاریم برای نشست آینده. بله، دو سه نکته بود میخواستم بهتون بگم، یعنی باهاتون به اشتراک بگذارم. یکی این که این بازار مسلمانی که در اون منطقه، حالا در افغانستان یا همون کابلستان هست، خب ما در کتاب دو قرن سکوت دیدیم که یعنی توضیح داده میشه که چقدر کشتار میکنه اسلام اونجا در اون منطقه. اتفاقا در اون منطقه از حتی ایران مرکزی بیشتر کشتار میشه برای اینکه مردم رو برگردونن. و این خب به هر حال یعنی میخوام بگم که اینجوری مسلمان شدن مردم اون منطقه. و بعدم خب در این سالهایی هم که افتادن زیر دست روسیه و بعدم زیر دست خب منطقه افغانستان زیر دست انگلیسی ها بود دیگه، این اسلام رو یه جور دیگه نشر دادن و خلاصه اسلام زدگی که در اون منطقه است خیلی حساب شده انجام شد و در ضمن اون کشتارهای قبلش هم پشتش بوده. یکی همین که مردم گفتین که همه این ایران بزرگ مثلا در مردم آذربایجان، مردم تاجیکستان، میخواستم فقط به اضافه کنم که مردم عراق و حتی عربستان هم ریشه ایرانی دارن، یعنی این ایران بزرگ شامل همه این منطقه میشه و مهم فرهنگ دیگه. قبلا هم گفتیم که تو برنامه پیشین که اسلام
به عربستان، به عربها اول حمله کرد و مسلط شد بهشون و با خون و خونریزی و جنگ. اصلا این محمد همش تاریخ جنگ دیگه، همش آدم کشتن اونجا تا مردم اول در خود عربستان مسلمان کردن به زور شمشیر و بعدم افتادن به جون بقیه جای دنیا. خواستم همین دو نکته. و یه مسئله دیگه هم راجع به اون شعارش خدا شاه میهن، ما قبلا صحبت کردیم که خدای ایرانی الله نیست و اون خدا شاه میهن معنیش الله شاه میهن نیست، الله نیست. و من این چیزی که متوجه شدم از همین دانش شما که ما رو با ایران آشنا کردین، به نظر من اصلا شاه نمیتونه مسلمان باشه. شما موافقید با این صحبت، با این فرضیه؟ 100% ایرانی نمیتونه، ایرانی نباید که مسلمان باشه. خبر خوشی رو امروز شنیدم، افشین گلانی، نمیدونم شما خود شنیدید یا نه، ولی من بامداد امروز شنیدم، شاید اندکی دیر، که فرنشین بسیار بسیار گرانمایه تاجیکستان، رئیس جمهور تاجیکستان امام علی رحمان، که مرد بسیار بسیار درستی است و مردی بسیار بزرگ و تاریخ ساز، فرمانی را امروز دستینه کرد یا دیروز که برابر این فرمان بانوان زیباروی تاجیکی حق پوشیدن چادر ندارن و روسری. ببینید، دموکراسی یکی از بزرگترین بیماری ها است که ویروسی است که بسیاری از سرزمین ها و مردم جهان را تباه کرده است و تباه خواهد کرد. همان گونه که آمریکا را، این دموکراسی آمریکایی آمریکا را تباه کرد، این را در جای دیگری گفتگو خواهیم کرد. ولی در تاجیکستان دموکراسی به کار نمی رود. پروانه نمی دهد زن تاجیکی چادر سر. این فرمان وارون خواست آن زن تاجیکی است، جلوی او را می گیرد برابر قانون. دوم، پروانه برگزاری دو جشن قربان و جشن پترو نمیدن. شما نمیتوانی، حق نداری. یعنی این حق گرفته شد. چرا؟ حق برگزاری عید قربان یعنی تباه کردن یک سرزمین تاریخی مانند تاجیکستان. آزادی پوشش چادر یعنی تباه کردن تاجیکستان. و این مرد بزرگ امام علی رحمان که به راستی شایان کرنش کردن است، فرمانی را دستینه کرد. نخست این که شما چند سال پیش این فرمان داده شد نام عربی نمیتوانی بر فرزند خود بگذاری. هر خانوادی، پسر یا دختر، فرزندی که براشون زاده شد باید نام از شاهنامه برگزید. ببینید، این دیکتاتوری چیزی است که من برای بسیاری از سرزمین ها تا زمانی که آراسته بشود به دانش و فرهنگ و آراستگی، تا آن زمان باید این گونه دیکتاتوری باشد. این دیکتاتوری را باید دست این دیکتاتور را بوسید. پروانه نمیدهد کشورش به بهانه دموکراسی و سکولاریسم و این یاوه ها کشورش آسیب ببیند. این دیو آدمی خار اسلام با همین چادر و چاقچور و روسری و عید قربان و عید فطر وارد می شود، اندک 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 می رسد، می شود طالبان، می شود ایران جمهوری اسلامی. ولی این مرد بزرگ جلوی اون را می گیرد، می گوید نه، نام عربی نمی توانی داشته باشی، باید نام ایرانی از شاهنامه نام برگزینی. نمی توانی چادر و چاقچور و نمیدونم روسری سرت داشته باشی، نمی توانی عید قربان داشته باشی، گوسفند جلوی دید کودکان سر ببری. اینها رو نمی توانی. همه را گرفت و خوشا که چنین کرد. خوشا جز این چه میتوانست بود؟ کشورش را برباد میداد، همان گونه که پادشاه ایران کشور ایران را برباد داد. همان گونه که ما، البته این ببینید اینجا من سخن رو بگویم به پایان ببریم، اینکه ما گناه رو به گردن پادشاه بیاندازیم ستمی است که هم بر پادشاه کردیم هم بر خود ما. همه ما پادشاهانی بودیم زشتکار، همه ما، من خودم رو میگویم. مردم ایران مردمی فریب خورده، مردمی گم کرده را، خرد در بازار دین گم کرده بودیم همه. حالا پادشاه هم یک ایرانی بود، جدا از ما نبود. چرا ما باید انتظار داشته باشیم که پادشاه چیزی باشد برتر از ما؟ نه، ما همه بد بودیم
پادشاه ما هم مسلمان بود. چه کسی مسلمان نبود در اون روزگار؟ مگه میتوانست مسلمان نباشه؟ درسته. ببینید باید بفهمیم و کشور خودمان را بسازیم برای آینده و این کشور هیچ راهی برای ساختنش نیست جز بازگشت به فرهنگ ایران شهری. دقیقا. هیچ راهی نه فرهنگ اروپایی. من تا زنده ام افشین جان، تا روزی که توان نفس کشیدن داشته باشم، من مبارزه خواهم کرد با دموکراسی و سکولاریسم و نمیدونم آتئیسم و همه اینها رو. ببینید حالا می‌خواستم اینو بهتون بگم، ما تو برنامه شاهنشاه هم با هم شما مطرح کردین که وقتی که کسی دانش انتخاب صحیح رو نداشته باشه اصلا رأی دادنش بی‌معنیه، فقط به راحتی فریب میخوره و بعد مثلا میره به احمدی نژاد رأی میده و میره نمیدونم تو لبنان به حزب الله لبنان رأی میدن. اینا هم از طریق همین دموکراسی ها اومدن بیرون دیگه، یا کسان دیگه. به هر حال این مسئله این دانش و فرهنگ، یعنی امیدوارم که یه روزی برسه که ما مردممون با فرهنگ و بینش ایرانی آشنا بشن، بعد خودشون انتخاب صحیح میکنن. اصلا لازم هم نیست که دیکتاتور بیاد بگه که باید اسم از شاهنامه انتخاب کنی، هر اسمی دوست داری انتخاب کن، ولی دانششو داشته باش، بدون که این اسم از کجا اومده، بدون که آفرین. خود ما باید به اون گامه از آگاهی برسیم، وگرنه الان میشه عمر جان، الان انقدر این تکنولوژی پیشرفت کرده و این در دسترس قرار گرفته، راحت تر شده، خیلی آسان تر مردم میتونن برسن و واقعا هم رشد کردن. ببین مردم ایران واقعا رشد کردن. من امروز توی یک از همین اسپیس ها بهش میگن، اسپیس توی توییتر برگزار میشه، یه اتاق‌هایی که مثلا یه 30-40 نفر آدم 50 نفر 40 نفر میان میشینن صحبت میکنن، هم فکری میکنن و صحبت میکنن و واقعا من کیف کردم، دیدم که چقدر سطح آگاهی عموم مردم رفته بالا، عموم هموطن هم میهنانمون رفته بالا و کاملا متوجه شدن که این اسلام چه واقعا آیین وحشتناک ضد انسانی هست و این خیلی جالب و اینم مرهون تمام زحماتی که اندیشمندان بزرگی در طول تاریخ ما کشیدن در همین 100 سال گذشته. صادق هدایت اتفاقا صحبت می‌کردن، این بچه‌ها میگفتن که مثلا من در نوجوانی کتاب صادق هدایت و رمان‌های صادق هدایت رو خوندم، فهمیدم که اسلام چیز وحشتناکیه. یعنی میخوام بهتون بگم که این تلاش، حالا صادق هدایت بیچاره مجبور شد خودکشی کرد ولی کارش اثرش موند و همچنان یا کتاب شیعه‌گری کسروی رو کشتن ولی اون کتاب رو الان هر کس که بخونه متوجه میشه که این آیین شیعه چیه و دیگه فکر نمی‌کنم کسی یه بار این کتاب بخونه اصلا دیگه بخواد نزدیک این به اصطلاح بزرگان شیعه یا این معصومین اسلام قرار بگیره، خودشو منتسب کنه به اونا. همین خواستم فقط اینو اضافه کنم و امیدوارم که اون فرهنگی داره برمیگرده. من که خیلی خوشبینم بهش. سپاس سپاسگزار. تا دیداری بعد. بدرود. بدرود.